محمد تو چرا به ازمیر نرفتی؟ پرواز از دست دادی؟ شرکت صاف‌سودا داروهایро пешниҳод мекунад ки барои бемориҳои дарунӣ ва берунии инсон даво бахшанд. аз қабили фишорбаландӣ, гаймарид, бемориҳои меъда, рӯда, гурда, ҷигар, узвҳои ҳозима, дарди гулӯ, роҳи нафас ва ғайра. инчунин агар шумо бемориҳои пӯст доред ба монанди псориаз, сафедшавии пӯст, доғҳои сиёҳ, пас дороҳои софсавдо ба шумо кӯмак мерасонанд. ғайр аз ин агар шумо мушкилоти урологию гинекологӣ дошта бошед, пас ба ширкати софсавдо муроҷиат намоед ва инчунин машварати тиббӣ бигиред. ҳамчунон барои зиёд кардани риш ва мӯи сар, ба қувват кардани мардонагӣ дороҳоеро бо намуди капсула ва равғане ки ба садҳо дард даво дорад пешниҳод менамоянд. барои фарбеҳ ё хароб шудан дороҳои БЦА, протеин ва генерҳои софсавдо айни муддаоянд. бурда расондан ба ҳама шаҳрҳои Русия дар муддати 3-5 соат. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. саҳифаи мо дар TikTok sofsavdo.tjk. агар аз номи нурангез филм муроҷиат намоед ба шумо тахфиф карда мешавад. وقت پشت و دختر رفتم سرم ناوقت شد. خب پیداش کردی؟ نه خیر. به هر صورت من فکر میکردم که تو به هیچ قیمت این سفر از دست نخواد دادی. اما حالا ما چی کردم میتونیم؟ حتما قسمت همی بوده دیگه. خانم بیادر، من خود رفتن نتونستم، اما تو خود بیکار بودی، امرای اونا میرفتی، اونا رو تنها نمیموندی. محمد اگه دل ما بخواه امیال میخیزم از اینجا به ازمیر میرم. آقا محمد خیرت باشه. من شنیدم که صبح وقت از خانه برآمدین. هیچ نپرس خاله. پدرم آمده؟ خبر ندارم به خدا. خانم کاکایم کجاست؟ در بالا هستن، ساعتشون کمی خراب شده. احمق. خانم حمیده او را فریب داد، اما این هنوزم خانم کاکا میگه. خانم کاکا کجاست؟ دختر. آی. خانم کاکا. ها؟ آمدی محمد بچه؟ او را پیدا کرده تانستی؟ نه خیر خانم کاکا. یعنی چی که پیداش نکردی؟ دیشب برات کی زنگ زده بود گفت که پدرم در بیرون از خانم کاکا؟ من چی بفهمم بچه؟ هیچ فکرم نشد که نامش را بپرسم. بی از او وقتی در اون نیمه شب برم زنگ آمد نزدیک بود از وارخطایی قلبم استاد شود. باز وقت فهمیدم که موضوع جدی است نشانیش از پیشش گرفتم و دویده پیش تو آمدم. خب تو چرا این سوال پرسیدی بچه؟ دیشب وقت پشت پدرم رفتم، آرزو را دیدم. آرزو را؟ خانم سابقه. آی واقعا تعجب آور است. آی یعنی او دختر تا حال از این منطقه نرفته محمد جان به فکر ما یک گپ خطور کرد. شاید دیشب ما مو دختر به بهانه گپ زدن با تو به ما زنگ زده باشه. خوب تو چی فکر میکنی؟ امکان داره. خب بر چی گفت؟ یعنی حتما او را وقت دفتن در مقابل دیدی متعجب شدی؟ البته که متعجب شدم. وقتی او مرا دید متعجب شد. بعداً پیشم آمد خواستم رایم گپ بزنم. ما مانع خود شده نتونستم. وقتی گریه کرد باز نتونستم تنها بانمش. یک بار متوجه شدم که از پرواز ماندیم. بچین هوش کنی که دوباره با او زن دل بستنش. ها؟ بیبی رابطه تمرا یوسف خوب شده. در یک کار با هم شریک شدیم. اگه دوباره ای کار انجام بدی به خدا قسم که مرام خفه خود ساختی بچین. فعلا گپ آرزو را بانن. پدرم تا حالا گمسوره چطور کنیم؟ چطور یعنی؟ دیگه چی گفت؟ برام بگو خاله. چی بگویه دیگه؟ میخوای نقطه ضعفت پیدا کنه؟ گوش که چی میگم. او را هیچ وقت نباید دست کم بگیری. او خانم حمیده است، ازش باید بترسی، قدم‌هایت با احتیاط برداری. اگه یک نقطه ضعف تو را پیدا کرد باز تو را شکست خود داد. این دیگه چی قسم زن است؟ بجایی که یک را برای آوردن بچه خود بسنجه هنوزم درباره من فکر میکنه. هنوزم سر زیاد فشار نیار. اگه خوب نخواد شد نشه که یک وقت باز پشیمان شوی. گوش که چی میگم. یوسف خب به این زودی همراه او دختر عروسی نمیکنه. من برات میگم که یک کمی حوصله داشته باش، به خاطر که حمیده بسیار خطرناک است. باز نگویی که نگفته بودی. خوب است تو فقط متوجه حمیده خانوم باش. دیگه از تو هیچ چیز نمیخوایم. بیبی که به بچه خود زنگ میزنه یا نه؟
تو هنوزم زد کده میری دختر جان. بفرمایید. پدر کجاستین؟ از دیشب تا حالا شما را میپالم. در بیرون هستم. ایره خب ما میفهمم که در بیرون هستین. خواستم یک کم بنوشم. خب در چی گپ است دیگه؟ آه پدر آه. بیادرم بس نبود دیگه که حالا با تو هم حساب باتم ها؟ به ازو بسیار وقت نشد که ننوشیده بودم، از او خاطر خواستم یک کم بنوشم. راستش من کلان آدم هستم اما شما مرا مثل یک طفل فکر میکنین. بس است دیگه، بس است. پدر کس از شما حساب نخواسته، فقط یک زنگ میزدین و میگفتین که کجا هستین. تمام شب شما را پالیدیم. خانه نامدم. دیشب زیاد نوشیده بودم، به خود نبودم. به خاطر که کدام مشکل ایجاد نشه خواستم ده هتل باشم. درست است پدر. خانم کاکا پدرم در هتل بوده، تشویش نکنین. بسیار خوب شد، حال راحت شدم بچه. ما میکنم و بیرون میرم، کار دارم. روز بخیر مراد. بفرمایید کدام گپی شده؟ ما چاوش هایدال هستم. شما در ماموریت پلیس یک شکایت داشتین. ما یوسف خانه کار داریم. خیرت باش عمر صاحب. روز بخیر. شما یوسف خانه کار داشتین؟ اونا تشریف ندارن، من نامزادش هستم. بفرمایید چی خدمت کردم میتونم؟ سلام خانم هوا، شما مرا باید دارین؟ چاوش هایدال هستم. یوسف خان خانه نیستن؟ نه خیر، اونا خانه نیستن. یعنی به خاطر یک کار مهم بیرون از شهر رفتن. درباره سوء قصد که بالای شما صورت گرفته آمدیم. بالاخره به خواست خود رسیدیم. به نظر مجرم دستگیر شده. بفرمایین. من حمیده خانجی اوغلو هستم. چی گپ شده؟ مادر جان بیزم ازشان میپرسم، شما خدا به زحمت نسازید. هوا جان اینا به خانه ما آمدن. اگه اجازه بدی اول ما میخوایم بفهمم که چی گپ شده. بفرمایین چی گپ شده؟ درباره موضوع خانم هوا میخواستم که امروز یوسف خان گپ بزنم. منظور شما چیست؟ کدوم موضوع؟ چند وقت پیش بالای هوا خانم حمله شده بود. یوسف؟ یعنی در 2 نفر بالایشان حمله کرده بودن. بله به یادم آمد. خانم هوا ازشان شکایت کرده بودن. من به خاطر که از پیش اونا نجات پیدا کنم دویدم، اونا هم از پشتم دویدن و مرا در این سرک کش میکردن. دوباره خواستم که از پیششان فرار کنم، اما اونا مرا نباندن که از اونجا برم. یکیش جانم محکم گرفته بود و دیگه‌شم دستای من. یک چند نفر مشکوک به خانم هوا نشان داده بودیم، اما گفته بودن که اونا نیستن. بیا زود وقت شب گذشتن از اون منطقه خالی از خطر نیست. خب متاسفانه که او شب اونا با خانم هوا روبرو شدن. ما یک چند شخص دیگر هم از اون منطقه دستگیر کردیم و خواستیم که اونا را هم به خانم هوا نشان بدیم. اما حالا که یوسف خان تشریف ندارن، وقتی که برگشتن با هم به ماموریت پلیس تشریف بیاریم. میخوایم امیاله برم، نمیخوایم این موضوع طولانی شود. بله هوا حق به جانب است. به از این موضوع به اندازه زیاد طولانی شده. بفرمایین یک جای میریم ببینم که کدام بی‌شرف ها جرأت کردن تا به عروس ما صدمه برسانند. سلطانه چپنه ما بیار. سلطانه توبه کردیم خدایا، با خاطر پیدا کردن ضعف و دختر حتی حاضر است به جهنم بره. ایره بیگ.
مادر جان شما زحمت نکشین، من خودم همراهشان میرم. هیچ امکان نداره. اگه یوسف خبر شوه که نامزدش به مأموریت پلیس تنها رفته سر ما قهر میشه. خب بفرمایین که برید. پس بفرمایین در موتر. تشکر، ما هم روی موتر خود میریم. در مأموریت پلیس خود دیدیم، درست است؟ البته. هوا زود باش. بفرما محمد بیادر. تبریک باشه. زنده باشی. اما اگه یوسف خان مخالفت کنه باز چطور میشه؟ به خاطر که او تا حالا خبر نداره که تو مرا در کار استخدام کردی. بیادر، هدف ما زندانی ساختن یوسف نیست. پس باید به خاطر این کار کمی مشکلاتم تحمل کنیم. البته دایی خود جای شک نیست، اما اگه یوسف خان یوسف این شرکت تنها از یوسف نیست. تو تحت حمایت من سی تشویش نکو. پس درست است. راستی تا ما همراه یوسف گپ نزدیم خدا به اون نشان نتی، به خاطر که کار ما آسان تر شوه. تو تشویش نکو بیادر. وقتش که رسید باز ما میفهمم که همراهی و به شرف چه قسم رویه کنم. روز بخیر. روز شما هم بخیر. بفرمایید. میشه کلید اتاق ما بتین؟ بفرمایید. بادا خانم در اتاقشان هستن؟ او را به حوض رفتن. حوض در کدام طرف است؟ یک منظر پایین به طرف راست است. تشکر. خواهش میکنم. ولی از خدا عمر صاحب، گناه شوهر بیچاره ما چی است؟ چرا او را زندانی کردین؟ لطفا شوهر ما اعلام کنین، او بیچاره بیگناه است. شما آرام باشین، چند دقیقه بعد معلوم خواهد شد. لطفا اینجا بشینین. بفرمایین. به خاطر خدا شوهر ما اعلام کنین. عمر صاحب، شوهر بیچاره ما بیگناه این است. زن تا حالا اینجا چی میکنه؟ اینو بیرون کنین. بچه شما عمر صاحب. بسیار میبخشین. خوش آمدین حمیده خانم. من منتظر یوسف خان بودم. میفهمم، اما یوسف خارج از شهر رفته. از اینکه موضوع بسیار مهم بود من نخواستم عروس خودت تنها بانم. شاید مأمور پلیس ما موضوع را براتان تشریح کرده باشه. نظر به معلوماتی که شما به ما گفته بودین این اشخاص دستگیر کردیم. به خاطر تشخیص دادن چهره اینا از شما خواهش میکنیم تا به دقت اینا را ببینین و تشخیص کنین. آمر صاحبی سایکو، ما بیگناه هستیم. چاباش خواهر با آمر صاحب بگو که ما بیگناه هستیم. ما از خود زن اولاد داریم. شما گپ اینا را گوش نکنین. اگه او گناهکارای اینا هستن با ما بگوین که ما وظیفه خود اجرا کنیم. یک چیز بگو دخترم، چوب نباش. همینا هستن یا نیستن؟ آمر صاحب، از او گپ زیاد وقت گذشته درست به یاد ندارم. خب پس اگه میگی اینا نیستن، پس دقیقه بیکار حتما کار کدام آدم بزرگ از خانه ما. به خاطر که بجز از اینا کس دیگه در اون منطقه زندگی نمیکنه. همینا بودن. اینا بالای ما حمله کرده بودن. آمر صاحب لطفا ما بیگناه هستیم، ما را آزاد کنین. بیرون شو. شما شوهر ما کجا میبرین؟ او بیگناه است. از خدا نمیترسین که بالای ما تهمت میکنین؟
حال راحت شدین خانم هوا؟ منظورتان چیست؟ منظوریم است که مجرمین دستگیر شدن. حق به حقدار رسید. شاید راحت شده باشین. اما تو نیست؟ هم شوهرم هم برادرم از ما گرفتی. تو زندگی دخترم تباه ساختی. خداوند زندگی تو رام تباه بسازه. بس از دیگه بیرون برو. حالا دیگه کمی هوای تازه بگیر. عامر صاحب، اگه کم دگان بازجویی کنیم خوب میشه. به نظر من خانم هوا اونا را درست نشناخته. میخوایی که دیگه چقدر تحقیق کنیم؟ از شکایت اینا چند ماه گذشته. تو فراموش کردی که یوسف خان درباره این موضوع چقدر جدی بودن. حتی قماندان صاحبم کلاگیر از این موضوع با خبر ساختن. ما به خاطر امی میگم عامر صاحب، اگه کدام اشتباهی صورت گرفته باشه ما با مشکل مواجه میشیم. دیدی که اظهاراتش هم گرفتیم. اونا با شب از امورا گذشته بودن. خانم هوا اونا را شناخت. دیگه چی میخوایی؟ ما وظیفه خدا به خوبی انجام دادیم. و موضوع را که باید حل میکردیم حل ساختیم. دیگه چی میخوایی؟ این دختر خو مثل دزدا فرار میکنه. هوا هوا کم صبر کو دخترم. چرا عجله داری؟ فقط که کدام بلاست پشتت آمده میره. چیزایی را که دیدم به اندازه کافی برای مشکل تمام شد. بیشتر از این نمیخوایم که اینجا باشم. از این خاطر میرم. البته که مشکل است، اما من از تو یک سوال میپرسم. تو از گناهکار بودن او دو نفر کاملا مطمئن هستی؟ شما چی نمیخواین ثابت کنین؟ چی بفهمم؟ به نظر اونا بیگناه بودن. فکر نمیکنم باعث اذیت کس شون. یعنی اگه کاملا مطمئن نیستی گناه او آدمای مسکینه نگی دختر. شما میخواین را بگوین که من دروغ میگم؟ میخواین امیره بگوین اما تو نیست؟ یعنی من اینقدر بی‌وجدان هستم که گناه آدمای بیگناه را به گردن بگیرم؟ ما کی گفتیم که تو بی‌وجدان هستی؟ تو چرا این کار میکنی؟ حمیده خانم، در این حادثه صدمه را من دیدم. ایره خو میفهمم. من به همین خاطر میخوایم امرت کمک کنم دخترم. چی؟ دخترم گفتین؟ شما مرا ریشخند میکنین؟ هدف آمدن شما را به اینجا هر دوی ما خوب میفهمیم. شما اینجا به خاطر کمک کردن به منی، بلکه به خاطر پیدا کردن نقطه ضعف ما آمدین. اما هیچ نقطه ضعف پیدا نکردین نی؟ خب اگه پیدا نکردیم پس لازم نیست که اینقدر عصبانی شوی. اما تو نیست؟ بیبی دخترم از قدیما گفتن که اگه انسان گناهکار باشه مثل کثافت پشک. تو به خدایا، اگه انسان گناهکار باشه مثل تو ناق ناق سر صدا میکنه. حمیده خانم، از اینکه خودتان با من مصروف بسازین بهتر از برین به یوسف زنگ بزنین. صبر کو بچه، ما یک چند لحظه دگام در داخل کار دارم. بچه میشه یک چند دقیقه امرت گپ بزنم؟ بفرمایید امیده خانم. تشکر میکنم. راستش من بالای گپای هوا کاملا اعتماد دارم، اما وقتی که گپای شما و عامر صاحب شنیدم پیش خود یکم مشکوک شدم. یعنی چه قسم خانم حمیده؟ یعنی فکر کردم که هوا از هیجان زیاد کدام اشتباهی را انجام نداده باشه. شاید هم انسانای بیگناه را به زندان بندازه. البته میفهمم شما به این کار اجازه نخواد دادین، اما به نظرم شما از این کار راضی معلوم نمیشین.
شما خوب هستین خانم؟ خوب هستم، زنده باشی. بله. یک دانیم. چطور هستی عشقم؟ خوب هستم، تو چطور هستی؟ میگی خوب هستم اما خوب معلوم نمیشی. کدام گپ شده؟ نه گپی نشده، خوب هستم. وقتی صبح به گپایم گوش نکردم موبایل قطع کردی، دگام خوبتر شدم. یک دانه من قصداً موبایل قطع نکردم. در حال بالا شدن در طیاره بودم و آواز درست نمی‌آمد، از خاطر مجبور شدم. فکر کردم بعد از رسیدن برام زنگ میزنی اما نزدی. من فکر کردم شاید هر وقتی که بیکار شدی برام زنگ بزنی. درست است. فعلا چی میکنی؟ هیچ. خب تو چی کردی؟ ما وقتی از طیاره پایین شدیم با هتل آمدیم. بعداً هم با نمایشگاه رفتیم. افراد ما خوب آمادگی گرفته بودن. بعداً غذا خورده دوباره به هتل برگشتیم. یعنی وقتتان به خوشی سپری میشنی؟ هوا میشه درباره این موضوعات گپ نزنی؟ درست است. باز بعداً گپ میزنیم. فعلا مزاحمت نمیشم. قسمی که قبلا براتون گفتم شاید خانم هوا کدام اشتباه را انجام داده باشه، اما من خبر ندارم. اما تا جایی که من شنیدم عامر صاحب به تو نگفت. ما فقط میخوایم که وظیفه خدا به خوبی انجام بده. اما اگر شما نسبت به عروستان کدام شک دارین، ایر از خودشان بپرسین. بیشتر از این بالای ما فشار آورده، به خود مشکل ایجاد نکنین. با اجازهتان بعضی کار هاست که باید انجام بده. یک چند لحظه اینجا بیشی. در ماموریت پلیس چی گپ شد؟ با خدا قسم است تشویش کم است که بمرم. سلطانه خوب گوش که من برات چی میگم. او دختر حتما کدام برنامه داره. این جای نشانی باشه. چطور؟ چه قسم برنامه؟ تو به خدایا عمو موضوع آزار و اذیتش هم میگم دیگه. به نظر من دو بیگناه را به زندان انداخت. کاش که اونجا می بودی و حالت او بیچاره را می دیدی. اونا کاملا بیگناه معلوم می شدن. راست میگم. سلطانه بی از او در وقت تشخیص کردنشان رنگ او دختر کاملا پریده بود. درست به یادش نمی آمد. خب چرا به یادش نمی آمد؟ من چی بفهمم؟ می گفت که از او حادثه بسیار وقت گذشته. تاریکی شب بوده. هرچی طرفشان می دید اونا را شناخته نمی تونست. کلش گپای ناق. بلیاز خدا ای گپام امکان داره؟ ها؟ راست بگو. 2 نفر بالای تو حمله میکنن و تو هم فلان گفته. ایچ اونا را به یاد نمیاری. حالا تو بگو اگه براستی بالای او حمله میشد او دختر یک قسم گپای ناحق میگفت. راست میگه. یعنی من ای گپا را به خاطر میگم که من او دختر را دوست ندارم؟ نه تو نیست. او شخصی که اینجا آمده بود نه؟ ها. او هم بالای گپای هوا اصلا باور نداره. راست میگین؟ بله. من پیشش رفتم گفتم شاید بتانم از دانش گپ بگیرم. بعضی چیزا را برم گفت اما به درستی گپ نزد. عیف که پیش من کدام ثبوت نیست. اگه می بود تمام چیزا را دانه دانه به یوسف می گفتم. می خواهیم یک گپ برات بگویم سلطانه. اگه نام مام حمیده خانجی اغلو باشه تا که با آخر این موضوع نرسم پشت این گپ رها نمی کنم. بله. از بسیار قدیمی یک گپ گفتن نی؟ ملخک 1 بار جستی 2 بار جستی آخر به دستی. چی شده دختر؟ هنوز از رفتن نامزادیت 1 روز میشه نه که پشتش تق شدی. یوسف حاله قسم یک نمایشگاه است که 24 ساعت دخترای مقبول پیش روش میگردن. بعد تو چرا زنگ بزنه؟ نظری در مورد تمام مردا همین قسم است. تو با گپای پدرت گوش ندی دخترم. یوسف اصلا قسم انسان نیست. ببین همی که کارش تمام شوه حتما به تو زنگ میزنه. باورین هیل توقیف خانه تا تحقیق کنیم و تکلیفش روشن شوه. عجله کنین. چرا شوهر مرا میبرین؟
او بیگناه است، چرا او را میبرید؟ از خدا بترسید. آی چی شد؟ دستت بریدی؟ صبر کن ببینم، صبر کن. خون میایه به خدا. خدای من، تو از خوردی همی قسم بودی. هر وقت که یک چیزی تیزه در دستت گرفتی باز خود افکار کردی. اوف دخترم، اوف بسیار درد میکنه. آی دخترم، به خاطر این زخم خورد کسی قدر گریه میکنه. چی شده؟ مادر من دیگه او دختر خورده تو نیستم. او دختر معصومت نیستم. من در خوردی فقط خود اوگار میکدم، اما حال دیگرارم زخمی میسازم مادر. در سابق مزرعه داری همین قسم بود، اما بیبی که آدم چی کرده بود؟ سیاست مدارا، قانون گذارا، هر کسی که از ملک خود نگهداری نمیکنه به نظر من تمامشون مقصر هستن. میخواستم یک گپ بگویم. بفرمایید. بله پدر، مصروف بودم جواب ندادم. مادرم چطور است؟ خب درست است. فراموش نکنین که دواهایش سر وقت بخوره، نباید وقتش دیر شود. لطفاً متوجهش باشین. خداحافظ. مادرت چطور است؟ خوب است؟ هنوزم همون قسم است. همیاره برایش یک مسکن دادن. پدرم گفت که ای بار پیش یک دکتر دیگه میبرمش. امیدوار هستم که به وعدش وفا کنه. چرا این قسم میگی باده؟ بالاخره او خانمش است. البته که میبرش، تو تشویش نکن. بله همه قسم است، اما من زیاد مطمئن نیستم. از همین خاطر اول باید طرز فکر پدرم تغییر کنم. چطور یعنی؟ خب پدرم بسیار حساس است. اورگوپام یک شهر کوچک است. از اینکه مردم خبر شوه بالاش گپ بزنن میترسن. بودن در اونجا برش ننگ است. به نظر من خودشان با یک تداوی طولانی مدت ضرورت داره. بادا اگه میخوای همیالان پیش مادرت رفته میتونی. بیا از فکرت پیش اوست. با رفتن من وضعیت مادرم خوب یا بد نمیشه. من مجبور هستم که به این اوضاع خود عادت بتم. هر وقتی که به من ضرورت داشته باشه کاروبار خود ایلا کده پیشش رفته نمیتونم. درست است، همه حالی فرصت داری. خانواده از کار کده مهمتر است. ها؟ همگی به اندازه شما با درک نیستن یوسف خان، اما من با این اوضاع باید خود وفق بتم. درست است، هر قسم که خواسته باشی. خسته نباشید. زنده باشین، روزتون خوش. من یوسف بسیار دوست دارم. بسیار دوستش دارم. بسیار. فکر میکنم هر کاری نمیتونم به خاطر او انجام بدم مادر. هر کاری که فکرش کردم میتونی. اما میترسم، بسیار میترسم مادر. من به خاطر از دست دادن یوسف میترسم. من از خودم میترسم مادر. هوا، عشق همین قسم یک چیز است. انسان در اوضاع متفاوتی قرار میده. هر قسم مشکلی را که تجربه نکرده باشه بالایش میاره و امتحانش میکنه. اما هر گپی که شد ایره فراموش نکو دخترم. عدالت خداوند به عدالت آدمیزاد شباهت نداره. هر اتفاق خوب و بد فقط با یک بهانه رخ میده به خاطر امتحان ما. صبر داشته باش. گندم هیچگاه در یک روز سبز شده نمیتونه. ایره به یاد داشته باش. درست است دخترم؟ خسته نباشین. مجواری سرخ شده میخوایم هر چی زودتر. اتاق شماره 127. بسیار تشکر. داخل آمده میتونم؟ البته بیا داخل. من میخواستم بپرسم که هنوزم سر پیشنهاد دستاد هستی و اورگو برگشته میتونم؟ البته هر وقت که خواسته باشی. اما پرواز شب از دست دادیم. پرواز بعدی فرداست. اگه همراه موتر بری برات مشکل خود بود.
اگه خواسته باشی فردا با هم میریم. نه لازم نیست، من خودم میرم یوسف خان. بیا از اون کارم خلاص کردیم، جلسات دایر کردیم. هیچ که نشد محمد میگم او اینجا بیایه. ما میخوایم که برام. پس درست است. بشینی؟ من بسیار میخواستم این فیلم ببینم. میبینم که دیویدیوهایش آمده. میخوایی ایره با هم یک جای ببینیم؟ تو جدی میگی؟ بیا از اون جواریام خواستیم. خب نه، بعد از اینکه تو تماشا کردی باز با من بتش. نه خیر جانم، دیگه چیگه پس با جایی که تنها ببینیم با هم میبینیم. درست است. تو دیویدی رو بان ما میایم. بله عزیزم چطور هستی؟ خوب هستم، خودت؟ خوب هستم. پشتت بسیار دق شدیم. خواستم که صدایت بشنوم. کار خوبی کردی. من میبینم. بفرمایین. بسیار تشکر. در اونجا امرت کسی هست؟ خدمتکار هستن. درست است. راستی مادرت با تشویشت بود امرایو گپ زدی یوسف؟ نه خیر، صبح امرای پدرم گپ زدم. باز دیگه امرای کسی گپ نزدی. فهمیدم، یعنی که برات زنگ نزده. خب دیگه درست است، قطع میکنم بعدن گپ میزنیم. شب بخیر. درست است با تو. هوا؟ بله مادر. بیبی برات شیر گرم کردیم. وقتی خورد بودی بسیار خوش داشتی. به زودهی هیلام انداختیم. زنده باشین. مایده بدن می نوشم. دهی وقت شب میخوای کجا بری دخترم؟ پیش خالیم میرم. هوا زنگ زده بود. صدایت که شنید گفتم خدمتکار هستن، به خاطر که جگر خون نشه. بسیار میبخشی. فهمیدم. من به اتاقم میرم. قرار بود که فیلمو ببینیم. خیر است بانش، بیا زمان بسیار خسته هستم. فردا باید بسیار زود بیدار شوم. شب بخیر. درست است، هر قسمه که میخوایی شب بخیر. به خاطر که دستگیر شدن بسیار خوش شدم. به خاطر که یوسف هم در مورد بسیار اصرار کرده بود. چند دفعه همراه امر پلیس هم گپ زده بود. خوب شد، عدالت تامین شد خانم. از دیگه طرف هوا جانم راحت شده باشه. بله واقعا هم راحت شده، راست میگی. بیبی که عمری دختر چقدر راز از دفتن آمد. خوش آمدی دخترم. خوش باشین پدر جان، چطور هستی؟ بسیار تشکر دخترم، زنده باشی. تو در این وقت چطور اینجا آمدی؟ خیرت باشه. امرای مادرم شیرینی نکاره انتخاب میکردیم. باز خواستم یک بار آمده نظر شما را هم بگیرم. چرا نمیگی که آمادگی را میگیری؟ بله پدر جان، به عروسی دیگه چیزی نمانده. نه راست میگی دخترم، راست میگی. مادر جان میشه ما و شما یک چند دقیقه به اتاق کار بریم؟ چی ضرور است جانم؟ بیا از او پدرت هم اینجاست، میبینیم و انتخاب میکنیم دیگه. چرا دختر جیگر خون میسازی؟ شاید میخوای امرای تو ده اونجا به تنهایی گپ بزنه. حمیده درست است. اینه میرم، بیا.
ما و شما در مورد چی با هم گپ زده بودیم؟ و ما و تو در مورد هیچ چیز گپ نزدیم. تنها تو گفته رفتی، اما هم گوش کردم. شما گوش نکردین. اگه گوش میکردین بازاله به یوسف زنگ زده، او را دوباره اینجا به ارگوب میخواستین، اما معلوم میشه که حرفای امروز ما به شما هیچ اهمیتی نداشته. بله همونطور است. پس میشه حالا لطفاً به یوسف زنگ بزنین؟ بیا. داخل آمدم میتونم خانم؟ بانندگه یلماز خان، اینجا خانه خودت است، هر جایی که خواسته باشی رفته میتونی. به خدا وقتی گفتین شیرینی نکاز باز کمی هیجانم زیاد شد و خواستم که مام یک بار نمونه ها را ببینم. کار خوبی کردین پدر جان. ما در شما دیگه به یوسف زنگ بزنین، تلفن در دستتان ماند، به تشویش بودین. کجا میرین؟ همینجا می بودین. تو پدرت نمونای شیرینی را با هم ببینین. من میرم امرا یوسف ده و تاکم گپ میزنم. هر قسمی که خواسته باشین. بیار که ببینم. به نظر خودت کدامش خوبتر از دختریم؟ همین؟ بسیار مقبول است. اوف خدایا، اوف بلا را در خانه خدا آوردیم. و خدا که بلا را آوردیم. بله بچیم چطور هستی؟ خوب هستم مادر، در اتاق استراحت هستم. شما چطور هستین؟ خوب هستیم دیگه، گزاره میکنیم بچیم. اتفاقی افتیده؟ نه بچیم، شاید هوا برات گفته باشه. امروز به ماموریت پلیس رفته بودیم. نه خیر، برام چیزی نگفت. خیرت باشه مادر. بچیم همون 2 نفره که بالای هوا حمله کرده بودن همونا دستگیر شدن. به خاطر شناسایی اونا رفته بودیم. اونا دستگیر شدن. خوب است، بسیار خوش شدم. بله خوب خوش شدم. ما هیچ راحت نیستم بچیم. چرا؟ نمیفهمم، شاید به خاطر حس مادری که دارم از یوسف جان، اما هیچ قلبم راحت نیست بچیم. این کار بسیار گناه داره که سر کس تهمت کنیم. چی بفهمم؟ من میترسم، نمیفهمم که اونا بودن یا نه. یعنی هوا با بسیار مشکل تصمیم گرفت. گوش کن برات چی میگم. پیش از اینکه امرای هوا گپ بزنی خوب است که یک بار از نزدیک ببینیم. مادر یک بار یک گپ هم میگن باز تا آخر ادامش نمیتین. بگوین در دلتون چی است که من بفهمم. بچه می قسم خو نمیشه که کل گپ همیال در تلفن بگویم. او دختران پشت دق شده. بخیز بیا دیگه. دلت به او هیچ نمیسوزه؟ درست است. به از خودم فردا می آمدم. بعد کمی تشویش مادرش داره. ما امروی او میایم. کار خوبی میکنی. با آدم سلام برسان. درست است بچیم؟ علیکم سلام میرسونم برش. خود دیگه بچیم. شبت بخیر. تشویش اینجا را نکن. وقت آمدی باز گپ میزنیم. درست است. درست است بچیم. خب خانم هوا. اصرار داشتی که یوسف باید بیایه. ببینم یوسف که بیایه از دستت چی خواد آمد. بهترینش انتخاب کردیم دختره. حمیده بیبی قرار بود که شما انتخاب کنین اما ما هر دوی را انتخاب کردیم. مقبول است. بسیار کار خوبی کردیم. خب دیگه من شما را تنها میمونم. یادت نره که با پدرت هم سلام برسانی دختره. درست است پدر جان. شبتان بخیر، خواب راحت داشته باشید. شب تو هم بخیر دختره. امرای یوسف گپ زدین چی وقت برمیگرده؟ فردا برمیگرده.
خدا تو بسیار یک دختر عجیب هستی. بله چطور هستی؟ آوا چرا یه قسمی گپ میزنی؟ کدام گپ شده؟ فقط کمی خسته هستم. وقت آمدی باز گپ میزنیم. راستی شنیدیم که فردا میایی. مادرت خب برام همه تو گفت. بله فردا میایم. وقت آمدم باز گپ میزنیم. درست است. حالا چی میکنی؟ دو تال هستم. فیلم میبینم. خب درست است. فردا همدیگرم میبینیم. شب بخیر. با تو. ما وقتی میگم یک کار انجام میتم باز حتما انجام میتم. بسیار تشکر. تو خوب هستی افسر؟ زنده باشین قماندان صاحب. یه آدم تا حال خوب نشده؟ بچیم گفته میره. بیا زو خانمشان به زور روان کردیم. بچه از ما گرفتن. بچه ما به پدر و خانم ما به شوهر ساختن. خود اگه خسته نباشی من در اتاقم میباشم. ما برات نگفته بودم کی بازی را بردیم؟ دیدی؟ فقط با یک حرفم به یوسف زنگ زد. فقط یک حرف. مغرور نشو خانم هوا. او همی داره زیاد ساده فکر نکن. این دیگه چی معنا داره؟ تو میخوایی چی بگویی خاله؟ اگه از من نمیترسید و تحت تاثیر گپایم نمیرفت باز به یوسف زنگ نمیزد. اگه نیر از خدا میخواست که حالا یوسف و باده با هم تنها باشن. تو به گپای ما باور داشته باش شریک جان. او حتما کدام نقشه داره. خاله اگه چیزی رو میفهمی خب برام بگو. اما اگه چیزی رو نمیفهمی و فقط منو تحریک میکنی باز لطف کردم منو ناقصه نساز. او از اظهارات امروزی تو کاملا شک بر شده. خب بان که شک کنه. توبه اگه ما بگویم نامم حواس بازم بالایم شک میکنه. دیگه کدام کاری کردن نمیتونه. بیبی هنوزم دماغت بلند میگیری دختر جان. تو با کدام حق اونا رو زندانی ساختی دختر؟ میگفتی که اینا نیستن و بیچارم خلاص میشدن. با این کارت اونا رو بدبخت ساختی. فکر میکنی ما در قصه هیچ گپ نیستم؟ شما مرا داخلی ماجراها ساختین. تو پدرم. حالا دیگه به من از راستی و پاکی هیچ گپ نزنین. شما دو نفر را رفتن دایی را برم یاد دادین. من به مو را رفتم. حالا کوشش نکنین که از من حساب کارای ما بپرسین. من قسمی که خودت گفتی به خاطر از دست ندادن یوسف هرچی لازم باشه انجام میتم. بعد آخر من یوسفه و شما پول خود بعد از خاط آوردین. از این خاطر دلتان جمع بگیرین. با حال دختر باید یک فکر کنی سلطانه. جلسات بسیار خوب گذشت. همه چیز عالی آماده شده بود. خب زحمت های بادرام در یک کار نادیده نگیرین یوسف جان. او بیچاره شب روز خدا یکی کده بود. راست میگین مادر. او دختر از عهده کار برآمد. بسیار زحمت کشید. بیاز و زمین خاطر من به ازمیر رفتم. خداوند کمک کرد و زحمت ما هدر نرفت. باز گردمایی چی کنین بچه کوکو؟ یا کم تفریح میکردین؟ دو تل بودیم بچه کوکا. غذا خوردیم. بادم کمی آب بازی کرد. ما هم شب یک فیلم تماشا کردم. زیاد وقت شده بود فیلم ندیده بودم. کار خوبی کردی.
خوب دیگه. من میرم کم کار دارم. نوش جانتان. به تو هم بچیم. زنده باشی بچه کاکا. مادر، از دیشب به این طرف نارام شدیم. شما چرا بالای هوا شک کردین؟ خب پس حالا کدام طرز تداوی را پیشنهاد میکنین؟ دوایش همین قسم ادامه بتین و به خاطر که زودتر نتیجه گرفته بتانیم از اشخاص و جاهایی که ناراحتش میسازه باید اونا را دور نگاه کنین. حداقل به چند مدت. این واضح است که پدر و مادرتان اتفاقاتی را که نباید یادآور شوه بار بار به هم دیگه یادآور میشن. از همین خاطر خانم سزار نتونسته از اون مشکل خدا بیرون بسازه. یعنی مادرم باید به یک خانه دیگه انتقال داده شوه. شما میخواین چی بگوین مادر؟ بچی بیبی همگی فریب خورده میتونه. همان به خاطر که پریشان بوده شاید تشخیص غلط داده باشه. ما امیره برات میخوایم بگویم. حمیده درست است که او دختر پریشان است، اما چطور میتونه اونا را غلط تشخیص بده؟ مادر، حتما کدام گپی را متوجه شدین. شما بدون دلیلی قسم نمیگین. چی شده؟ اونا آدمای غریب هستن. طفل یکیش تازه به دنیا آمده. اونا در وضعیت نیستن که بالای کسی عمل کنن بچه. مادر، کسایی کارا را میکنن که هیچ تصور نکنین. بله حمیده. حاله ای گپاره تو به خاطر میزنی که او بیچاره غریب هستن؟ و خدا مخوا گپای خدا براتان گفتم. من فقط مفکوری ما براتان بیان کردم. به نظر من هوا پیش از امضا کردن اظهارات خود یک بار دگام باید دقیق فکر کنه. یوسف جان بچیم آه غریبا بسیار زود آدم میگیره میفهمی؟ اما مادر هوا هم خطفل نیست. حتما متوجه این موضوع است. شما تشویش نکنین. او به ناحق کسی را جزا نمیده مادر. خوب است. دیگه خودت بهتر میفهمی. از ما فقط گفتن بود. میگن بز از پای خود گوسفند از پای خود آویزان میشه. هر اتفاق خوب و بد فقط با یک بهانه رخ میده. به خاطر امتحان ما صبر داشته باش. گندم هیچگاه در یک روز سبز شده نمیتونه. تاکسی آماده است. بسیار نبخشد. اینا را همراهیت بگی دخترم. مادرم میگفت که شیرنی مغز روشن میسازم. منور جان در بیکت مونده. درست است دارم میخورم. آی انشالله که امتحان ازمایشی ما خوب تیر میشه. مطمئن هستم خوب تیر میشه. تو بسیار درس خواندی جانم. حالا دیگه چانس خوب. خداحافظ. خداحافظ. خدا میفهمه که از ورختای باز چی را فراموش کرده. امین خلاصیه اگه وقت داشته باشین میشه که ما با هم گپ بزنیم؟ درست است. داخل بیا. بفرمایین. روز بخیر. من میخواستم خانم امیده رو ببینم. خانه هستن؟ اگه در مورد دعوای هوا خانم است بگو که زود برش خبر نه بدم. خیر.
ما در مورد یک موضوع دیگه امروی خانم امیده گپ میزنم. موضوع چی است عامر صاحب؟ یعنی ما هر کس بدون کدام دلیل به خانه مانده نمیتونیم عامر صاحب؟ یک موضوع خصوصی است. اگر شما خبر بتین مطمئن هستم خانم امیده قبول میکنه. بچیم خوش آمدی بچیم. چطور آمدی؟ سلطانه میشه ما را چند دقیقه تنها بونی؟ آی خیرت باشه بچیم. اگر وقت دارین میخواستم کمرایتون گپ بزنم. البته بچیم. بیا داخل بریم. اگر شما اعتراضی نداشته باشین میشه در بیرون گپ بزنیم؟ شما مرا از همه کده بهتر درک کرده میتونین. یعنی مادرم در مورد شما بعضی گپا را گفته بود. به خاطر کسی که دوستش داشتین حتی خانواده‌تون از دست دادین. ما مو روزا را به یاد آورده میتونم. او وقت شما بسیار خرد بودین بچه. اما هنوزم بزرگ نشدیم. هنوزم مثل یک طفل هستیم. از عشق خود مراقبت کرده نمیتونیم. اگر منور قبول کنه اما حاضر هستم که از همه چیز منصرف شم. خلاص یا ای واقعا امکان داره؟ راستش گناهیم بسیار بزرگ است، اما شاید شما بتونین مرا درک کنین. بعضی اوقات ما نمیتونیم اشتباهات کسی را که دوستش داریم به آسانی از یاد ببریم. منور بسیار درد دیده. میفهمم، اما ما تا هنوز فقط او را دوست داشتیم. هنوزم دوستش دارم. اگه او را واقعا دوست داری پس ازش دور باش. بسیار میبخشین که وقت تا نگرفتم. روز خوش. امین، تو بازم این کار تکرار میکنی. میگه که دوستش داری و به خاطرش از همه چیز منصرف میشی. باز با اندک گپ قهر شده میخیزی میری. بیاز منورم از همین خاطر از تو خفه است. انسان عاشق از چیزی نمیترسه امین. اگه تمام دنیا یک طرف شوه عاشق بازم همراهش مقابله میکنه. امین اگه تو واقعا او را میخوایی، اگه او را قلبا دوست داری، پس به گپ کسی گوش نکو، حتی به گپ منور. من به خاطر به دست آوردن عشق خود به گپ هیچ کس گوش نکردم. به گپ هیچ کس. به خاطر او مبارزه کردم. با همگی مقابل شدم. تا به خاطر منور مبارزه کو. عشقت برش ثابت بساز. به این خاطر از هیچ کس کمک نخوا. از هیچ کس کمک نخوا. هر کاری را که میخوایی باید به تنهایی انجام بدی. وقتی پیروز شدی با سر بلند باشی. درست است؟ با ما باور کن. تنها عشقت به توی قدرت دادم میتونم. فقط کافی است که همت داشته باشی. بسیار تشکر بچه. تشکر میکنم. بچیم از این که تو اینجا آمدی میخوایی مرا از کدام موضوع با خبر بسازی بسیار تشکر میکنم. بسیار به تشویش هستم که به من کدام موضوع را خواد گفتی. بفرما. من به تو گوش میکنم. ما به حرفای دیروز شما باور دارم. این قضیه کم پیچیده است. یعنی چطور؟ منظور تو چیست؟ خانم هوا قانون فریب میته. به نظرم اصل موضوع قسم نیست. میشه که تو این موضوع را از اول برام قصه کنی بچیم؟ دیروز وقتی که دیدم که شما زیاد پریشان هستین باز نخواستم که را بالایتان امضا کنم. وقتی اونا را دیدم باز کمی ورخطا شدم. به هر صورت حال همه چیز خوب است. به خیر تیر شد. زنده باشین. زنده باشین. بسیار تشکر. با اجازه تان. بفرمایین. با یوسف خانم سلام ما برسانیم. درست است میرسانم. بلیاز خدا لطفاً اجازه بدین که یک بار ریشه ببینم. بلیاز خدا بیادر. بس است دیگه خانم، ما رو ناراحت میسازین. خودتان آرام باشین.
کسایی که این کار کردن خداوند جزایشان بده. میشه ممنونشان گپ بزنم؟ خواهر جان، ازت بسیار معذرت میخوایم، بسیار جگرخون هستم، اما خواهر جان به من یک راه نشان بده که به شما چی کردم میتونم. ما به دور آدم ها محتاج نیستم خانم. اینی که تو نمیتونه شوهر مرا برم پس بیاره، نمیتونه. بعد از این همه اتفاقات یکی از کارگرای شناسایم پیشم آمد. او برم باز گپای عجیبی گفت خانم. او گپای عجیب چی بود؟ او شب خانم آوا را دیده بوده. او دیده که خود زخمی می ساخته. چی؟ یعنی نظر به گفتای او بچه کسی به او حمله نکرده. خانم آوا خودش خود به او حالت رسانده. خودش هم روی سنگ خود می زده. نه خیر جانم، این قسم یک گپ هم امکان داره. توبه توبه. خب قبول کردنش آسان نیست، اما اگه اظهارات خانم هوا قانع کننده نمی بود باز اونا رو دیوانه فکر میکردم. چطور قانع کننده بود بچیم؟ او شب یوسف خان همراه یک خانم هوا را به مأموریت آورده. شما نام او خانم به یاد دارین؟ نام او بتول نبود؟ بله نام او خانم بتول بود. خانم هوا از خانه تابستانی به تنهایی بیرون شده بود. باز یوسف خان همراه خانم بتول در اونجا مانده و بعد از مدت خانم هوا آمده و گفته به من حمله شده. باز یوسف خان و ماجل او را به مأموریت پلیس آورده. حال کل گپا فهمیدم. شما چیزی گفتین؟ نه خیر بچیم، چیزی نگفتیم. راستی شما گفتین او بچه که پیش شما آمده بود آشنای شما بود. اظهارات او را گرفتین؟ عامر صاحب مرا به محل واقعه فرستاد. خب رفتم و از دوستم بازجویی کردم. خوب است دیگه. اما اظهارات خود داده نتانست. چرا بچیم؟ چرا اظهارات داده نتانست؟ لطفاً ایره دیگه نپرسین، چون اگه ای گپا را براتان بگویم از وظیفه برکنار میشم. اما این اتفاقات اخیر وجدان ما آرام نماند. او کسایی که در زندان هستند بیگناه هستند، اما اگه کسی بفهمه که ما این گپا را براتان گفتیم باز جزای سنگین خود دیدم. نه ترس بچیم، تو را کس جزا داده نمیتونه. دهی بین یک گناهکار وجود داره و فقط همون شخص مجازات خواهد شد. هوا. یوسف عزیزم، ما آمدم. منتظر بودم که دست بانه به یمان آمدی. نیکه پشتم دق نشدی. ما میخواستم به شرکت پیش تو بیام، چطور دق نشدیم؟ امکان داره که دق نشم؟ میگفتی نرو که از هم دور میشیم، اما حالا که اینجاستم پیشم نمیایی. یوسف، من بدون تو زندگی کردن نمیتونم. چی شده عزیزم؟ این گپ دیگه از کجا شد؟ جانم، خوب هستی؟ خوب نیستم یوسف، من هیچ خوب نیستم، بسیار جگرخون هستم. چی شده؟ چی گپ است؟ بگو کجاستی که من پیشت بیایم. نه ضرور نیست تو بیایی. تو کجاستی؟ من میایم. در شرکت هستی؟ بله در شرکت هستم. درست است، من همیال اونجا میایم.
خوب هستین خانم امیده؟ کدام مشکلی است؟ ای گپا را بان مرا زود پیش یوسف ببر. زود باش. حالا دیگه کارهای گردهمایی خوب پیش رفته. یوسف خو امروز صبح بسیار تعریف کرد. بله بسیار خوب بود. راستش بسیار کارا به انجام دادن مانده بود، اما من باید زود برمیگشتم. زنده باشه یوسف خانم، مرا تنها نماندن. از وضعیت مادرت خبر شدم. کاش که به من میگفتی باده. در این موضوعات ما بسیار تجربه دارم. خانم کاکایم مریضی فشار داره. زنده باشی محمد. خدا ناراحت نساز، دواهاش سر وقت بخوره خوب میشه. باده ضرور نیست قد تشویش کنیم. من کمی ناراحت هستم محمد، بسیار میبخشید. اگر نه اقا زود گریه نمیکنم، اما این اتفاقات تمامش پشت سر هم رخ داد. بیبی تو مجبور نیستی تمام این مشکلات به تنهایی حل کنی. من همیشه همراهت هستم. هر وقت که خواسته باشی من کمکت میکنم. آرزو؟ سلام. میبخشین استاد روابط اجتماعی کی است؟ بفرمایید مستم. سلام. میبخشین از شما خواهش داشتم استاد. پس من میرم به خاطر که یک جلسه مهم دارم. بعداً باز میبینیم آقا محمد. چرا اینجا آمدی؟ چرا این سوال میپرسی؟ به خاطر تو آمدیم محمد، به خاطر اردوی ما آمدیم. نمیفهم که از کجا شروع کنم. محمد، من عشقی که در گذشته همراه تو داشتم در یک صندوق بسیار کوچک حبس ساخته و در اعماق قلبم دفنش کرده بودم، به خاطر که کدام چاره دیگه نداشتم. شاید تنها همین راه فراموش کردن تو بود محمد. اما وقتی که دیروز در مقابلم ظاهر شدی، او صندوق دوباره از اعماق قلبم بیرون شد و او لحظات شیرینی که با تو سپری کرده بودم دانه دانه یادم آمد. محمد، بعداً فهمیدم که من تو را هنوزم بسیار دوست دارم، بدون کدام دلیل دوستت دارم. یوسف جانم، چرا گریه میکنی؟ تو را چی شده؟ باید با هم گپ بزنیم.
میفهمم از من انتظار چنین گپا را نداشتی، اما باور کو اگه تو را دیروز نمیدیدم باز این گپا را برات نمیگفتم محمد. شاید حالا به گپایم باور نکنی محمد، اما به خدا قسم میخورم که تو را به حد دوست داشتیم. آرزو، ما هم تو را بسیار دوست داشتم، حتی بیشتر از جان خود دوست داشتم، اما ادامه دادن نتونستم به خاطر که من بسیار ناتوان بودم. من لیاقت محبت تو را ندارم. محمد، حال ما بزرگ شدیم، ای که چی چیزا به ما اهمیت داره باید قدرش بفهمیم و زندگی خود از نو شروع کنیم. اگر ما بخوایم هیچ کس در مقابل ما استاد شده نمیتونه جانم. گپایی را که گفتید دو صورت امکان داشت که من شخص دیگه را دوست نمی داشتم. آرزو، همو دختر بود نه؟ فهمیدم. همی که او را دیدم باز فهمیدم که تو او را دوست داری. چی بگویم محمد؟ آرزو میکنم که یه بار خوشبخت شد. آرزو، موفق باشی محمد جان. زنده باشی. راستش زیاد درس خواندم، گفتم مگه از این مضمونم کم بگیرم، کاملا شرم‌آور است. اما به خدا زیاد درس خانه، ببینیم که چی میشه. این گل با تو آمده. کی رمون کرده؟ تحفه استاد ماست. استاد ما کی است؟ صبحتان بخیر شاگردا. درس امروز هم همراهتان پیش میبرم. یک موضوع بسیار جالب است. خوش آمدین خانم حمیده. بچیم ما هم کیر عروس خود انتخاب کردیم. اینا میفهمی یوسف که ما سر چه قسم یک دختر اعتماد کردیم؟ مادر بچیم یک دفعه خو گپ مرا. خوب است که خودش هم اینجا حاضر است. خوب میشه که خودش تمام گپا را به یوسف بگویه. حالا دیگه به زبان خودت تمام فریبکاریت قصه کو. اگه تو نمیخوایی بگویی باز کدام گپ نیست. من خودم تمام گپا را دانه دانه برش قصه میکنم. باز از موضوع خبر خود شد. بچیم یوسف
یک وقت سر هوا 2 نفر هم لکده بودن. در مورد امو موضوع گپ میزنیم بچیم. کلگی ما فکر کرده بودیم که واقعیت بوده. سر صورتش با خون یکسان کرده بود نی؟ تمامش دروغ بود. مادر با من مادر نگو. این دختر با بتول بخیلی میکرد. میخواد شما در خانه تابستانی نباشین. باز رفته سر و صورت خوده با سنگ خون پر ساخته پیش تو آمده و بچه ساده مرا تو را پولیس ها را کلگی را فریب داده یوسف. کاش که تنهایی کار میکرد. پلیس ازش میپرسه خانم محترم، خانم هوا، این 2 نفر خوب سیل کنین، لطفاً به دقت یک دفعه ببینین که همین 2 نفر سر شما حمله کردن یا نه. اما این دختر هیچ از خدا نمیترسه، حتی طرفشان بالام سیل نکرد. بیگناه را گناهکار ثابت ساخت. نمیفهمی این دختر وجدان داره یا نه؟ ایام چهره اصلیه، نامزد مقبولت. خوب بیبی تو هم تعجب کردی نه بچیم؟ البته حقم داری. با خدا ما هم که شنیدم باورم نشد. دیگه سر تو یک ذره اعتماد ندارم، فهمیدی؟ با خدا قسم میخورم با این کارایت مرا حیران ساختی دختر. تو با این کارت باید کارگردان یک فیلم میشدی هوا. بس از دیگه این گریه دروغی تبان. پیش از اینکه این کارا میکردی باید فکر میکردی، اما تو کی گپای ما را گوش میکنی؟ 1 دفعه نه، 2 دفعه نه، 100 دفعه برات گفتم هوا جان به نصیحتایم گوش کن. ناق به خود جنجال جور نکو. زندگی یک بیگناه را تباه نکو. تو خو هیچ وقت به گپای ما گوش نکدی. زندگی خودم تباه ساختی، زندگی ما را. یک ذره به صدای وجدانت گوش نکدی هوا. رفتی علی او بیگناه سارات خود دادی. ایام نتیجه کارایت هوا جان. نه بچیم نه. ای دختر به خود که قدر ضرر میرسانه. خدا میفهمه با ما چقدر ضرر خود رسان. نه دیگه این کار تمام شد. بیبی چهره اصلیش برملا شد. خوب گوشایت باز کو که ما برات چی میگم یوسف بچیم. از این به بعد این دختر مکاره را به صفت عروسم قبول نمیکنم. مادر، ما از تمام این گپا خبر دارم. هوا تمام شب رم گفت. منور تو با کدام ریتم ریم گپ میزنی ها؟ با کدام جرأت امین؟ منور یک دفعه به گپایم گوش کو. با این کارت هیچ چیز تغییر نمیکنه. با گپای دروغیت گوش کنم ها؟ میخوای بگویی که مرا دوست داری؟ بله با می گپایم گوش کو. من تو را بسیار دوست دارم. حتی از جانم هم تیر میشم. اما نمیفهمم که چرا به گپایم باور نداری منور. فقط از من دور باش. دیگه از تو چیزی نمیخوایم. منور گوش کن امین، ما فقط از کاری که تو ده حقم انجام دادی فرار کردیم و به اینجا آمدیم، فهمیدی؟ حالا دیگه از پیش چشمای خود گم کن. از زندگیم خارج شو. دیگه تو را نمیخوایم. به خاطر که تو را دوباره به دست بیارم هر کار را انجام میتم. بس از دیگه دیگه نمیخوایم بیشتر از این دروغ تو را بشنوم دختر. تو تمام این کارا را قصدن انجام دادی؟ قصدن؟ ها؟ به خدا حالا پشیمونی هیچ فایده نداره هوا. باور کنین مام نمیخواستم. باور نمیکنم. تو خو میگفتی که من فرشته آسمان هستم مادر جان. به خدا این چه قسم یک دختر فریبکار است؟ تو هیچ نمیشرمی؟ پلیسا برات گفتن که خانم هوا لطفاً به دقت سیل کنین. آیا همین 2 نفر بودن؟ ما هم برات گفتم دخترم خوب متوجهی باش، زندگی کس را تباه نکن. اما تو چی کردی؟ ها؟ با چشمای ما دیده او 2 بیگناه را گناهکار ثابت کردی. به خدا با این کارت هیچ نمیشرمی؟ توبه کردیم خدایا، توبه کردیم. ها با خدا هوا تو خو حتی سر شیطان ها رو خوریدی.
با خدا عقلت زود کار میکنه. فهمیدی که تمام کارهایت افشا میشه. باز دویده پیش یوسف آمدی که هر چیز به طریقه خود برش قصه کنی. هوا همه ترسنی؟ نه خیر، من نمیخواستم گناه کسی را به گردن بگیرم. نمیخواستم که یک بیگناه زندانی شوه. نمیخواستم زندگی کسی تباه شوه. به اون خاطر پیش یوسف آمدم. با خدا کلان دختر هستی، عقل و شعور داری. چرا میخوایی مرا فریب بدی؟ اول تمام کارها را قصدن انجام دادی. حالا که افشا شدی آمدی میگی که من نمیخواستم قسم شوه و من نمیخواستم قسم شوه. مرا فریب دادن نمیتونی دختر. مادر بس است دیگه. بس نیست. مادر از این بیشتر مداخله نکنین. مداخله میکنم به خاطر که تنهای موضوع مربوط تو نمیشه، مربوط خانواده ما میشه. این دختر فریب کار فکر میکنه که دمی نزدیکا عروس ما میشه و مرا مادر جانو یلماز خانه پدر جان خود گفت. اما نه خیر، اصلا من اجازه را برش نمیتونم. من این دختر را به صفت عروس خود قبول نمیکنم و بس. هوا خوب بگه پای ما گوش کن. یوسف ای قسم دختر ارزشو داره نداره؟ با خود بیا یوسف. ما تو را درست شناخته نتانستم یک دانی. یک گپ مرا به دقت گوش کن. اگه ای دفعه به گپای ما گوش نکدی به خدا حق خدا برات نمیبخشم. هوا صبح بخیر. صبح بخیر. یوسف خانده دفترش هست؟ بله، اما همراه خانم حمیده گپ میزنن. فکر میکنم موضوع شخصیشان است. خوب است. درست است. با این قسم بیرون شدنش فکر نکن که بیگناست. حال 5 دقیقه بعد زنگ زده و برای 40 رقم دروغ خود گفت. بچیم هوش کنی که دیگه سر ای دختر باور نکنی. هوش کنی. به از اول من ای دختر خوب شناخته بودم بچیم. به خدا دیگه نمیخوایم که او را در خانه ببینم. کمی عقلت در سرت بیار بچیم. یا کمی متوجهی باش. خدا را شکر که از ای دختر نجات پیدا کردیم. اگه از ایگه بعد از نکاح خبر می شدیم چی میکردیم ها؟ از شهرم به مردم روی خود نشان داده نمیتونستیم. خداوند سر ما فضل کرد بچیم. به خدا بازو وقت هر قدر کوشش میکردیم از دستش نجات پیدا نمیکردیم. درست است مادر بس است دیگه. گپره که میگفتین حالا من میخوایم تنها باشم. با شنیدنش تعجب کردی نی؟ حق و جانب استی. بچه هر کس که باشه جگرخون میشه. آسان خونیست. دفتن چهره اصلی نامزدت در پیش رویت آمد. باید هم جگرخون میشودی یک دانیم. راست میگم حق و جانب استی بچه. به هر صورت قسمه که گفتی مگه پای خدا برات گفتم. حالا باید برم. عزت و آبروی خانوادیت به دست خودت هست بچه. یوسف جان بچه یک دانیمه. ما سرت اعتماد دارم. بچه ما حتما یک تصمیم خوب میگیره. خدا و خانوادیت از این مشکل نجات میدی اما تو نیست. خواهر دوبراک. خواهر جان گریه میکنی نه که کسی تو را ناراحت ساخته؟ خوب هستم، گریه نمیکنم خواهر. تو چطور هستی؟ من خوب هستم. در قصه ما نشو. حتما تو را چیزی شده هوا بگو. اما تو پشت دق شده بودم. خواستم صدای مقبولت بشنم.
به خاطری که بدون تو من هیچ کسی را ندارم. خوب کردی که زنگ زدی خواهر جان. کاش کمیوله در نزدیکم می بودی. کاش که بر صورت حالا باید قطع کنم، بعدن گپ میزنیم. درسته؟ خواهر بابا خواهر جان، ما بسیار پشت دق شدیم. ما هم زیاد پشت دق شدیم. ما همیشه دوست داشتیم خواهر، فراموش نکن. ما هم تو را بسیار دوست دارم خواهر جان. باز گپ خود زدیم. خداحافظ. تو به خدایا چرا اینقدر به عجله میخوری؟ در گورنت بند میمانه رمزی. با ما را زن از گشنگی کم از با ما را. یک چند لقمه زود بخورم که سرم ناوقت نشه. هوا دخترم. این دختره چی شده رمزی؟ بچی بابا. هوا دخترم تو را چی شده؟ چرا گریه میکنی؟ چرا گریه میکنی دخترم؟ برم نگویی که همراه یوسف جنگلی ازت خفه من میشم. تنها بانه حوصله گپ زدن ندارم لطفا. تو هر وقتی که کدام گله با آب بدی باز متاوان جمعتم دختر. رمزی به خدا تو حتما باز کدام گله با آب دادی پیش از که اوضاع خرابتر شوه و برو از یوسف معذرت بخوای. فهمیدی؟ اگه همراه خان جوغلا جنگله باشی دختر من تو چه قسم یک پدر هستی رمزی؟ به جایی که در قصه دخترت باشی به فکر خودت هستی. زود شو بیرون شو از اتاق. گم شو. تلرک و فشار داره موزد. هوا با زودترین فرصت شکایت خود دوباره میگیره. فهمیدم. درسته سود 2 نفرم از بیشتر اذیت نکنه. تشکر میکنم. اگه مصروف هستی بعداً بیایم. نه خیر، بفرما بشی. یوسف، نمیخوایم در بینتان مداخله کنم، اما چند لحظه پیش که اینجا می آمدم هوا را دیدم. گریه کرده بیرون برآمد. خاله حمیده هم با عصبانیت از اینجا برآمد. نه که کدام گپ شده؟ به هر صورت گزارش کاری را برات آوردم. هر وقت بیکار شدی باز مطالعه شان کن. انسان چرا به کسی که دوستش داره دروغ میگه؟ منظورت هوا است؟ یک دروغش افشا شد. راستش خودش اعتراف کرد. اما اولین دروغش نبود. خوش آمدن خانم حمیده. هیچ خوش نآمدیم سلطانه. یعنی به مقصد خود رسیدم، اما به خدا یک ذرام خوش نشدیم به خاطر که بچیم جگرخون است. منظورتان نفهمیدم خانم. نیکو دختر مکاره برتون کدام چیزی گفته؟ سلطانه در این خانه چی کارهایی که نشده اما ما هیچ خبر نشدیم. توبه خانم کمی واضح‌تر گپ بزنین. همون گپ سابق سلطانه جان که سر و صورت با خون یکی شده بود. یک روز برات گفته بودم که خانم هوا را کس اذیت کرده. با خدا تمامش صحنه سازی بوده. این دختر خو سر شیطانه خاریده سلطانه. چی میگین؟ با خدا خانم ما خیلی درست نفهمیدم. اگر راست بگویم ما درست نفهمیدم سلطانه. پنار دخترم زود باشه گلاس آب بیار که زبانم در کامم چسبیده. تو هم بالا بیا که باز با هم گپ بزنیم. دروازه رو بسته کو. با خدا هیچ صبر کردن نمیتونم. برم بگوین که چی شده. یک کم صبر کو کل گپا را برات میگم. با خدا اولین بار است که شنیدیم عقلم از سرم پرید.
بیار دخترم بیار. خدا ازت راضی باشه، زنده باشی. حالا برو دیگه، با کارت برس. دروازه رو بسته کن. تو بچی یک دختری است. خواهرزاده تمرای بتول به خیلی میکرد و نمیخواست که بتول و یوسف در خانه تابستانی تنها باشن. باز رفته همراه سنگ سر و صورت خدا با خون یکی کده. زندگی خودم تباساق، زندگی مارم. نمیفهمی چرا در زندگی آمد. با خدا این دختر تکلیف روانی داره. دختر احمق. توبه استغفرالله، توبه. اما این کار چطور انجام داده باشه؟ دیدی که چطور انجام داده سلطانه؟ ماها بود که منتظر این لحظه بودم، اما خدا را شکر از جنجالش خلاص شدیم. اگه کمی هم عقلت به کار منداختی، باز وقت از این دختر مکاره نجات پیدا میکردیم. با خدا شما خو میفهمین خانم حمیده. من تو در مورد تو چیزا فکرم کرده نمیتونم، اما بازم بر تو نگپ میگم. اگه تمامی گپا را به یوسف خان بگوین شما ملامت خواهد شدین، باز نگوین که نگفته بودی. یوسف خان خودش هم از این گپا خبر داره. ای بازی به پایان رسید، فهمیدی؟ به پایان رسید. یعنی کل چیز تمام شد؟ بسیار جگرخون شدم. میفهمین هر کس میبود همین کاره میکرد، اما راستش به نظر من هوام حق به جانب است. این عمل کردش طبیعی است. هوا هیچ گناهی نداره. به خاطر که تو را از دست نتایی کار انجام داده. تو واقعا نمیخواستم فکر میکنی؟ بله، یک لحظه خود به جای او بان. فکر کن تو عاشق هوا هستی، اما تا حال برش پیشنهاد نکردی. پیش از اینکه پیشنهاد کنی، باز دفعتاً یک نفر پیدا میشه که در گذشته با هوا رابطه داشته و او آدم دشمن سرسخت تو هم است. خوب فکر کن اگه تو به جای او میبودی چی میکردی یوسف جان؟ اگه قسم نمیبود همراهش نمیبودم، رهایش میکردم. پس فهمیدم که هوا تو را بیش از حد دوست داره. به خاطر انجام دادن ای کار جرأت میخواد که هر کسی جرأت ای کار نداره. ای کار هوا نشان میده که دیوانوار تو را دوست داره. درست است، اما کم مانده بود با زندگی دو بیگناه بازی کنه. بارا با ما دروغ گفته. یوسف نشنیدی که میگن در عشق و جنگ هر چیز جایز است؟ به خاطر که تو را از دست نده تمام خطرها را به گردن خود گرفته و ای کار واقعا دل میخواد که هر کس نداره. به نظر من یک بار دیگه در این باره خوب فکر کن. گوش کن، تو باید تمام گپا رو برش بگویی دخترم. ای خو کدام بازی طفلانه نیست که با این گپا خلاص شوه. تو تشویش نکن دخترم، باز میبینی یوسف با دیدنت خاط آمد. فقط یک کمی صبر داشته باش. یوسف دیگه نمیایه مادر. میفهمم دیگه نمیایه. من دیگه در زندگیش جایی ندارم. تو هم امکان داره که نیایه؟ تو برام واضح بگو که چی شده تا برش یک راه حل پیدا کنیم. چیزی برای گفتن وجود نداره. لطفاً زیاد اصرار نکنین. کل چیز خلاص شد. دو نفر سر به هم نکردم. هوا اینجا بسیار مقبول است.
جواب نمیده. جواب نمیده، به خدا جواب نمیده. بالاخره مرا دیوانه خواد کرد. به خدا دیوانیم خواد کرد. بیبی برات چی میگم سلطانه؟ حتما وقت ما از شرکت بیرون شدیم این دختر دوباره پیش یوسف رفته. حتما باز گوشایش پر کرده. کار تبان کار تبان بیا بیشی. همین دقیقه باید به شرکت بری. چی گفته اونجا برم خانم؟ یعنی چی که من چی گفته اونجا برم ها؟ یک بهانه کده برو دیگه. یک دفعه بیبی که باز پیش یوسف آمده. خدا میفهمه چقدر دروغ برش گفته باشه. تو به خدایا. به هر صورت آی گوش کو سلطانه، آی شاید ایام امکان داشته باشه که پیش یوسف نرفته باشه ها؟ زندگی را سر ما حرام ساخته. پشت ای گپا نگردیم. تو مستقیم به شرکت برو. درباره تمام موضوع معلومات بگی. تا معلومات نگیری پای خدا در خانه نمیمانی. فهمیدی یا نه؟ معلومات بگی که مام طبقه همون پیش برم. زود باش. حالا دیگه زود باش. حالا درست است خانم، درست است. این دختر هیچ وجدان نداره مراد. به خدا هیچ وجدان نداره. باز رفته با پلیس اظهارات دروغی خود داده. او 2 نفر بیگناه را زندانی ساخته. ما او تو اجارت کردن میتونیم. خداوند ما را هدایت کنه دیگه. از هوا باید همین قسم توقع داشته باشیم. گوش کو، در فریب دادن پلیس هم اکتفا نکرده. رفته اشخاص بیگناه را در زندان انداخته. در حق جمیله کاری که کرد بس نبود که زندگی 2 نفر دیگر هم تباه ساخت. هوا گناه سر گناه میکنه. یک روز جزاش خواهد دید. به خدا این دختر هیچ از خداوند نمیترسه. چی بگویم دیگه جانم؟ خداوند اصلاحش کنه. نه، این دختر اصلاح شدنی نیست مراد. این دختر بسیار فریبکار است. هیچ از این کار خود دست بردار نمیشه. فکر کو اگه بفهمن که گزارش ماینه تورانم همین دختر تغییر داده باز چی خواد کردن؟ نه، خانجی اغلو آبا خانی خدا نه روز نه بلکه شیطان میرن. میفهمی مراد جان، همین که از این گپ خبر شدم دلم میخواه که هر چی زودتر برم و این گپا را دانه دانه به یوسف خان بگویم. برو تمام چیزا را که درباره دختر میفهمی به یوسف خان بگو. گفتن این گپ آسان است مراد. خاله و خورزاده یک لزام مرا اینجا نخواد ماندن. تو هنوزم اونا را درست نشناختی. تو تشویش نکو. اگه اونا تو را کشیدن بازاردی ما یک جای دیگه کار میکنیم. مراد بیا مرا تا شرکت برسون. سلام علیکم. خوش آمدین خانم. یوسف خان هستن؟ چند دقیقه پیش بیرون رفتن. بسیار خوب. اونا تنها بودن یا که کسی همراهشان بود؟ فکر میکنم کدام کار داشتن. شما با اونا چی کار داشتین؟ ما برشان غذا آوردیم دخترم. به هر صورت یک دفعه برشان زنگ بزنم بپرسم که کجاستن. اینجا بانم. خیرت باشه خاله جان. نیکه با دیدنم آمده بودی. تو اینجا چی میکنی احمق؟ با خدا بد است. اینجا چی کار داری؟ من اینجا کار میکنم. چطور یعنی؟ نفهمیدم. مثل دیگه کارمندا. چرا تعجب کردی خاله؟ کار چی احمق؟ تو از خود دکان نداشتی ها؟ راست میگی، دکان داشتم، اما دیدم که هر کس با دیوار خانجی اغله ها تکیه میکنه. من فکر کردم که حتما دیوار کرامت داره. گفتم یک بار امتحان کنم. ما این دیوار سر چپا خواد کردم لوده. آدم واری جواب بده. تو را کی به کار گرفته ها؟ مجبور نیستم که هر سوالت جواب بدم. برم پیشنهاد شد، مام قبول کردم. چرا؟ با تشویش شدی؟
همراه ما خدا نزن. هرچی نباشم از تو که دو پیراهن زیادتر کنه کدیم. سلامای مرا به هوا برسان. برش بگو بسیار پیشش دق شدیم. ماها راز جونیتا پنهان نگاه کردی دختر جان. حال که در شرکت یوسف خان آمده ببینم که چی خواد کردی خانم هوا. روز بخیر. اوه جونید بیادر خوش آمدین. بفرما بشی. چی می نوشی؟ زنده باشی، چیزی نمی نوشم. خیریت باشه بیادر، پریشان معلوم میشی. طالب یوسف خان نگفتی که من اینجا کار میکنم؟ راستش وقت پیدا نکردم جونید جان. نیک امراش رو برو شدی بیادر. نه او زنه که در خانه شما کار میکنه نامش چی هست؟ امرای امو رو برو شدم. خاله سلطانه را میگی؟ او اینجا چی کار داشت؟ به خدا مام نمیفهمم بیادر، اما من از این میترسم که یک دفعه نره به خانم امیده نگای که برای تو مشکل ایجاد نکنه بیادر. حق با جانب هستی. ما در اولین فرصت امراش گپ میزنم. تو تشویش نکن، درست هست؟ خوب سر زمین ها چی وقت میریم؟ امروز میریم و میزیدی کارمنده جدید استخدام میکنیم. تو باید از اونا کده بیشتر در کارا بلد باشی تا بتونی وظیفه خود بهتر انجام بدی. فهمیدم بیادر، فهمیدم. اینجا بیا. فهمیده نتونستی که مشکل دختر چی بود؟ فهمیده نتونستم رمزی. پس حتما گناه دخترت است، به خاطره که آب ندیده موزر از پای میکشه، گریه میکنه. پیش از که همراه یوسف خان جنگ کنه فکر میکرد. یعنی تو در این حالت هم پشت منفعت خودت هستی رمزی؟ به تو به جایی که سرمه بربر کنی برو متوجه دختر باش، فهمیدی؟ اگه چله را از دستش بکشه و نمزدیشان به هم بخوره آواز و وقت حسابش از تو میپرسم. خوش آمدی بچیم. خوش آمدی. خوش باشین. بچیم شما را کی نظر کرد؟ این بهترین روزای زندگیتان است. باید ازش خوب لذت ببرین. از وقتی که هوا آمده لب و روش کشال است یوسف بچیم. من به خاطر گپ زدن آمدیم مادر. میشه رفته برش خبر بتین؟ البته آدم ها با گپ زدن با موافقه میرسن، با خاموشیش دهن با هم گپ بزنین این موضوع رو حل کنین. ما میرم که برش خبر بدم. داماد جان، دخترم کدام گناهی کرده؟ کی بود دخترم؟ خاله‌ام بود مادر. حالا زود باشته سروی تبوشوی جانم. چی میشه؟ من راحت بانین لطفاً. بخی یک دانیم که یوسف با دیدنت آمده. چی؟ هر مشکلی که دارین با هم گپ زده حلش کنین. آی بچه اگه کدام اشتباه کرده باشه برام بگو، من گوشش کش بکنم، تو خدا به تشویش نساز. اگه اجازهتان باشه برای چند دقیقه بیرون میریم. البته اجازه چی بچیم؟ شما نامزد هستین، بیرون دفتر به حساب آرام گپ بزنین. برو دختره. بچیم هر وقت که شما از همدیگه تان خفه میشین باور کن من از شما کده بیشتر جگرخون میشم.
و گرفتن امی آمد یوسف. جمیله؟ چی حال داری؟ خوب هستی؟ بسیار خوب هستم. از کار نوت راضی هستی؟ روز مست کار میکنم. خوب است دیگه. من خوشوندیدم که دائمی مقرر شدی. ماشه چطور از راضی هستی جمیله؟ ماشم بسیار کم است، اما با خانواده خوب کار میکنم. وجدانم راحت است، کار خدا پیش میبرم. خدا را شکر. بسیار خوب. خداوند موفق داشته باشید. آمین. از خداوند میخوایم به تو هم راه راست نشان بده. ما چون اینجا آمدیم یوسف؟ میشه پایین شوی؟ میشه بگویی که چون اینجا آمدیم؟ هوا یک کلمه دیگه نگفته پایین شوی. یوسف یک چیزی بگو لطفاً، گپ بزن. چی میشه همراهم گپ بزن یوسف؟ این خاموشی بر عذاب میده. اولین باره که تو را در مقابل ای پل دیدم یادت است؟ نمیفهمی که ما درباره تو چی فکر میکنم. نمیفهمی. با خاطر او اتفاق من خودم مقصر فکر میکردم. میگفتم تمامش گناه ماست. اگر در نیمه شب تنها روانش نمیکردم شاید یه رخ نمیداد. گفتم اگر اونا را پیدا کنم از بین میبرمشم. حالا خبر شدم که تمامش یک بازی بود. تمام عذاب وجدان و ترس من با خاطر او همه دروغ‌های تو بوده. چرا هوا؟
چرا این کار کردی؟ کسی را که ما دوست دارم قدر فریب کار است؟ او شب تو تنها کسی نبودی که خفه شدی. میفهمی او شب من به خاطر اظهار عشقم نسبت به تو آمادگی گرفته بودم. بسیار آمادگی گرفته بودم. منتظرت بودم. او شب تنها خواستم تو بودی، فقط تو. اما تو همراه بتول آمدی و با این کار دنیای کوچک من از بین بردی. بسیار حریص شده بودم، حریص عشق تو. باز رفتی به خود صدمه رساندی. مرا فریب دادی و برم دروغ گفتی. اما درست نه؟ عشق تو چشمای مرا کور ساخته بود. تو چرا اینو نمیفهمی یوسف؟ من دیوانه‌وار به تو علاقه پیدا کرده بودم. تمام او کارها را به خاطر از دست ندادن تو انجام داده بودم، به خاطری که تو را از جان خودم بیشتر دوست داشتم. و غیر از تو هیچ چیز را نمیخوایم و به هیچ قیمت نمیخوایم که تو را از دست بدم. تو را بسیار دوست دارم، بسیار دوستت دارم. آی سلطانه، بلیاز خدا تو کجاستی؟ مرا بیخی از تشویش کشتی. خوب بگو چی شد؟ او دختر همراه یوسف بود نه؟ نمیفهمم باز با کدام دروغ میخوای خدا بیگناه ثابت بسازی؟ نه خیر، هیچ کدامشان در شرکت نبودن. تو چی میگی؟ پس در این صورت یوسف پیش او دختر رفته. آیا حالا چطور کنم؟ از سکرترش پرسیدم، گفت که یوسف خان به خاطر یک کار از شرکت بیرون رفته. خانم چی کار داشته که برآمده؟ دیگه چیز برام نگفت. آفرین سلطانه، تا اونجا رفتی اما هیچ چیز نفهمیدی، دوباره پس آمدی و خواهرزاده خود زنگ میزدی و ازش پرسان میکردی که کجاست. تو هیچ عقل نداری، اما گپ خودت نمیفهمی. خانم حمیده 100 دفعه برش زنگ زدم اما هیچ جواب نمیده. حتما او مرا مقصر فکر میکنه. سلطانه، با خدا بسیار بی عقل استی. والله و بالله که تو بی اندازه بی عقل استی. او ما را حتما خدا پیش یوسف رسانده. گریه را بس کده. غیر از این دیگه هیچ کاری از دستم ساخته نیست. من بدون تو حتی نفس کشیدن نمیتونم. اگه تو نباشی نمیفهمم زندگی چی است، خوشی چی است. تو تمام دنیای مستی. حالا من چی خواد کردم؟ تمام چیز ختم شد. عشق ما ختم شد. میفهمم توی دروغ من نمیبخشی.
آی دختر ما تو را چی بگویم؟ چرا تلفن تو جواب نمیدی؟ چرا؟ حالا خود جواب نده، اما ما تو را از این کارت پشیمان خواد ساختم. چی گپ است؟ چی را میبینی؟ متوجه کارت باش. یوسف جان، یک بار خود تلفن تا جواب بده. سلام خانم حمیده. یلماز خان امروز یوسف ندیدی؟ نفهمیدم چی گپ شده، چرا ایقه پریشان هستی؟ حق به جانب استی، تو بیچاره خو از این چیز خبر نیستی. اگه خبر شوی مثل ما دیوانه میشی. صبر کن، بیشی که برات بگویم. بیشی بله از خدا بگو چی شده؟ او دختر است نه؟ او دختره که میخواه عروس ما شوه هوا. خب گلای اینجا واقعا زیبا هستن. در زندگی با اولین بار به کسی دل بستیم. کارهایی را که نباید انجام میدادم انجام دادم. این عشق ما عشق واقعی است. از این بیشتر مرا ناراحت مساز.
وقتی تو مرای قسم ایلا کده میری فکر مرام امروی خود میبری. هیچ نمیخوایم از تو دور برم. میخوایم همیشه با تو بشینم و با تو بگردم، هیچ وقتم جدا نشیم. کاش که عروسی ما قدر دیر نمی بود. بسیار کم مونده. یک ماه بعد انشالله برای همیشه یک جای میشیم. انشالله. شام بخیر مادر. شام بخیر بچیم. نمیفهمم که به خاطر کدام گپ از یک دیگه تان قدر خفه بودین، اما براتون دعا میکنم که بعد از این همیشه خوش باشین. انشالله مادر. فردا چای صبح با هم دیگه یک جای بخوریم. صبح به خانه‌تان بیایم. درست است. مادر شما و پدرمان بیاین. همه ما یک جای صبحانه را میخوریم. نه بچیم، شما رو به زحمت نمیسازیم. زحمت چی مادر؟ اگه یک جای صبحانه بخوریم خوب خود شد. خب پس درست است. در این صورت صبح میبینیم. فعلا شب بخیر. شب بخیر. شب بخیر.